بینندگان عزیز برنامه دیدار جان سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه. اول این برنامه میخوام تشکر کنم از همه شما بابت پیام ها، کامنت ها و تشویق ها و فرستادن کلی انرژی مثبت نسبت به من و برنامه خودتون. مطمئن باشین که من هر روز تلاشم رو برای بهتر کردن این برنامه بیشتر میکنم و به راهم ادامه میدم. واقعا از همتون سپاسگزارم. عزیزان، همیشه غمگین، افسرده و بی انرژی بودن بد نیست. شما اغلب وقتها میتونین اونا رو به فال نیک بگیرین و ببینین و بدونین که جهان و جسم شما دارن به طور مکرر به شما این پیام رو میفرستن که وضعیتی که در حال حاضر داخل اون قرار دارین نیاز به بازبینی و تغییر داره و شما باید فکری به حال سلامت فیزیکی و روانیتون بکنید و روی بعد معنویتون بیشتر کار بکنید. اجازه بدید یه توضیح کوتاهی از اشیا و فضا بدم تا بعدش بتونیم راحت‌تر در مورد معنویت یا بیدار شدن از خواب فکر حرف بزنیم. توی یه قاب اصلی و بزرگ، جهان یا کائنات مجموعه ای از اشیا و فضا هست. جهان یا همون یونیورس فضایی لایتناهی و بسیار وسیعه که هیچ کس از انتهای این فضا خبر نداره. در این فضای بی‌نهایت اجرام آسمانی مختلفی مثل کهکشان‌ها، ستاره‌ها و سیارات بیشماری وجود دارن. یکی از اون اجرام خیلی ریز و ناچیز هم سیاره ما یعنی زمین هست، با هر آنچه که درونش وجود داره، از جمله ما انسان‌ها که جزو این اشیا محسوب میشیم. اشیا یعنی هر آنچه که با چشم دیده بشن و فضا یعنی هر آنچه با چشم دیده نشه و با گوش هم شنیده نشه. مثلا فضای این اتاق که وسایل مختلفی توش وجود داره بهش میگن فضا، ولی خود این فضا قابل دید نیست، فقط قابل درکه. و همچنین سکوت هم یه فضای خالی از هر نوع صداییه که توسط ما فقط میتونه درک بشه. به اینها میگیم فضا که بی شکل و بی فرم هستن. پس کائنات یک فضای نامحدودیه که توش اشکال زیادی وجود دارن. این بعد بزرگ اصلی زندگی و جهان خلقت هست که شامل همه چیز هست. درسته؟ خب حالا بیاین به یه گوشه کوچولویی از اون یونیورس یا همون جهان بریم. بیایم روی کره زمین یعنی محل زندگی خودمون و از یک قاب خیلی کوچکتر به عنوان یک انسان به زندگی و فضایی که درش هستیم نگاه بکنیم. به عنوان انسان دو نوع جریان تو زندگی ما وجود داره. یکی جریان رویین زندگیه و دیگری جریان زیرین زندگی. جریان رویین زندگی چیه؟ جریان رویین زندگی یعنی تمام اشیا و اجسام و هر آنچه که ما با چشم میبینیم. ولی جریان زیرین زندگی سکون و سکوت و هوشیاری و آگاهی ماست. اون بیداریه که در لایه‌های زیرین و عمیق وجود ما قرار دارن که تمامی رمز و رموز زندگی همونجا هستن. وقتی که ما ساکن کره زمین هستیم به عنوان انسان مجبور به برطرف کردن نیازهای انسانیمون میشیم. درسته؟ نیازهایی مثل داشتن سرپناه، خوراک، پوشاک، کار، پول، خانواده، فرزند و خیلی چیزهای دیگه. پس برطرف کردن نیازهای انسانی ما باعث میشه تمام حواس، فکر و انرژیمون رو بذاریم روی بیرون و روی جریان رویین زندگی و همیشه در رنج و سردرگمی و ناآگاهی و ترس از خیلی چیزا به سر ببریم که مهمترین این ترسمون از مرگ و نابودی هست. و طبیعتاً وقتی غرق در جریان رویین و بیرونی زندگی بمونیم از جریان زیرین زندگی دور میمونیم که همون پرده گشایی از راز زندگیه، از خوشی، رهایی، لذت و حقیقت برای همیشه دور میمونیم. جریان زیرین زندگی ما همون بعد معنوی ماست که اگه روی این بعد انرژی و زمان بذاریم به سعادت واقعی خواهیم رسید. وقتی که
دریچه معنوی فردی باز میشه، از خواب فکرش بیدار میشه و تمرکزش رو از جریان رویین زندگی به جریان زیرین و درونی میاره و تجربه های خارق العاده و شگفت انگیزی رو احساس میکنه و به طور کلی دیدگاهش نسبت به جهان تغییر میکنه. معنویت پیدا کردن خدا و دیدنش با چشم سر و رو برگردوندن از دیگران و منزوی شدن نیست. معنویت رها شدن از هر آنچه که نیستیم هست. معنویت یا بیداری فکر یعنی زمانی که سطح آگاهی و انرژی شما به ارتعاش بالاتر و خاصی برسه و تضاد و تفاوت قابل توجهی رو بین دو عالم مادی و معنوی احساس کنین و وقتی خودتون رو با 2 سال قبلتون مقایسه کنین میبینید که تفاوت فاحش و بیدار شدگی معنوی رو کاملا احساس میکنین و به خودتون میگین که چطور این همه مدت من توی این خواب عمیق بودم و این همه حقیقت رو نمیدیدم و متوجهش نمیشدم. بیداری فکر یعنی نفوذ به اشیای دور و برمون و ارتباط و اتصال با همون انرژی و هوش برتر درون اون اشیا. مثل چی؟ مثل زمانی که شما به یک درخت عمیقا نگاه میکنین، زنده بودن، رشد کردن و حیات و عشق رو درون اون درخت میبینید و درک میکنید و میبینید و میدونید که اون درخت توسط یک هوش برتری خلق شده، جان داره، نفس میکشه و رشد میکنه و بعد به عنوان یک جاندار بهش احترام میذارین و به عنوان یک انسان این وظیفه انسانی رو انجام میدین که باید مواظبش باشین. متاسفانه باید بگم عده زیادی از مردم موفق نمیشن که بعد معنویشون رو بشناسن و روش کار بکنن، بنابراین یک عمر توی خواب فکر میمونن و بعدش هم میمیرن. اونها هیچگاه حقیقت زندگی رو نمیتونن درک بکنن و این خیلی تأسف برانگیزه. من باور دارم ملاقات با آدم‌های مختلف، خوندن یه سری کتاب‌ها یا حضور در مکان‌های خاصی همینطوری اتفاق نمیافتن. اونا برای ایجاد یک حس و گرفتن یک سری درس برای تکامل معنوی ما طراحی شدن و اگر شما هر فرصت اینچنینی براتون ایجاد شد، خواهش میکنم جدی بگیریدش و ازش رد نشین. وقتی شما از لحاظ تکامل روحی به مرحله مناسبی رسیده باشین و مستعد بیدار شدن فکری باشین، قطعاً در فضایی یا ملاقات با کسی قرار خواهید گرفت که بهتون کمک بشه که از خواب فکر بیدار بشین. برنامه دیدار جان و موضوعات این برنامه هم میتونه نظیر همین اتفاقات باشه که برای شما و برای بیداری شما داره اتفاق میفته و من شک ندارم خیلی از شماها که دارین این برنامه رو میبینین از لحاظ روحی به مرحله‌ای رسیدین که آمادگی بیداری فکری رو دارین و این برنامه میتونه مثل خاکی باشه که بذرهای شما رو درون خودش نگه داره و باعث بشه که کم کم هوش و غریزه شما برای رشد جوونه زدن بیدار بشه و زندگیتون متحول بشه. در این قسمت میخوایم یه بررسی بکنیم و ببینیم که کسانی که از خواب فکر بیدار میشن یا دریچه معنویشون باز میشه چه چیزایی رو تجربه میکنن. میخوایم بدونیم که چرا در روانشناسی امروز، خصوصا در روانشناسی مثبت یا همون پازیتیو سایکولوژی، همه مراجعه کنندگان به داشتن آگاهی بیشتر در زمینه‌های تغییر نگرش نسبت به مسائل و اتفاقات زندگی، خودشناسی، رها شدن از افکار منفی، پیدا کردن معنا در زندگی و قدردان بودن از تمام داشته‌ها کمک و تشویق میشن. همونطور که در آموزه‌های کهن هم قرن‌هاست که اهمیت این مسئله بسیار و بسیار تکرار شده. در اینجا چند علامتی که بعد از بیداری فکری در جسم و ذهن ما ایجاد میشه رو میخوام براتون توضیح بدم. اول این که شما با خود برترتون و با بهترین ورژن از خودتون آشنا میشین. با بیداری فکر و معنوی احساسات وجودی شما تقویت میشن و پس از این اتفاق هوش چندگانه شما مثل هوش منطقی، تصویری، طبیعتگرا،
درون فردی و میان فردی، هستیگرا، هوش اندامی و سایر هوش‌های شما چندین برابر افزایش پیدا میکنه و بعد از اون میتونید تصور بکنید که دنیای بیرون و درونتون رو با چه کیفیت خارق‌العاده‌ای میتونید ببینید، بشنوید و حس کنید. شما احساس شنوایی، بینایی، بویایی و همه چیز رو به طرز عمیق‌تری احساس خواهید کرد. برای مثال زمانی که غذا میخورید طعم غذا رو بهتر از گذشته درک میکنید و تمامی مواد به کار رفته در اون رو بهتر میتونید تشخیص بدین. رنگ ها رو با کیفیت بسیار بهتر و زیباتر از قبل میبینید و دنیای اطرافتون براتون جذابیت خاصی پیدا میکنه. مثلا یک گل رو مثل سابق فقط نگاه نمیکنین. با بیداری فکر یا همون بیداری معنوی شما تمامی اجزای کامل یک گل رو میبینین. شما به اون گل دیگه فقط نگاه نمیکنین، بلکه از دیدن یک گل، طلوع یا غروب آفتاب، ابرها و رنگ‌های آسمون، یک درخت یا یک کوه و یا هر چیزی در اطرافتون متحیر میشین و رمز و رازها، انرژی و عشقی رو که در پس اون خلقت پنهانه رو با چشم و هوش جانتون متوجه میشین. در حقیقت رشته نامرئی رو که به خودت و به تمامی آنچه که میبینی و بعد به اون هوش برتر یا همون به اصطلاح دینی خدا متصل هست رو درک میکنی و میفهمی که همه از یک واحد کل هستیم، نه هیچ چیز دیگه. تشخیص تو شناختن و حس بوهای خوب و بد بیشتر میشه. دوست داری سکوت بکنی و کمتر راجع به هر چیزی نظر بدی یا قضاوت بکنی، چون طنین اون سکوت درونی داشتنش برای تو بسیار آرامش بخش خواهد بود. بعد از بیداری معنوی دوست داری سبک زندگیت رو عوض بکنی و برخی از کارهایی رو که در گذشته انجام میدادی و اصلا خوشایند نبودن رو محدودشون بکنی. مثلا دیگه پرخوری نکنی، سیگار نکشی، الکل یا مواد مخدر رو که همه جانبه بهت آسیب میزدن رو خیلی محدود و حتی ترکشون بکنی. بیشتر خودت رو دوست خواهی داشت و قدر داشته ها و سلامتیت و تک تک اعضای بدنت رو خواهی دونست. از غذاهایی که ارزش غذایی کمی دارن دوری میکنی و سعی میکنی که برای کارکرد بهتر جسم و ذهنت ورزش بکنی و اجازه نمیدی که کسی یا چیزی انرژی تو رو کم بکنه. به دنبال راههایی میری که بتونی این انرژی رو فعال نگهداری و بیشترش بکنی و به دیگران هم همین انرژی مثبت رو انتقال بدی. وقتی که بیداری فکر اتفاق میفته شما کیفیت خواب بهتری رو تجربه میکنید و خیلی از شبها هم به خاطر سکوت و آرامش شب دلتون میخواد تا صبح بیدار بمونید بدون اینکه اصلا احساس خستگی بکنید. عزت نفس و اعتماد به نفستون به طرز عجیبی بالا میره. تو کارتون پول بی اهمیت تر از اهدافتون میشه و پیدا کردن معنای زندگی در درجه اول اهمیت برای شما قرار خواهد گرفت. بنابراین به دنبال کاری که شدیداً از لحاظ جسمی و روانی شما رو آروم میکنه میرین تا بتونین رضایت فردی و درونی رو نسبت به خودتون به دست بیارین. سعی میکنین کارهاتون رو به بهترین شکل ممکن انجام بدین و ابداً تایید، تشویق و یا سرزنش مردم براتون مهم نخواهد بود. باز کردن گره از کار کسی براتون مهمترین دغدغه زندگیتون میشه و دیدن لبخند دیگران یا نگهداری کردن از یک حیوان خیابانی یا بی سرپرست جزو وظایف انسانی شما به حساب میاد و از لحاظ روحی کاملا شما رو آروم و راضی میکنه. ممکنه از نظر دیگران شما یه مقدار عجیب و غریب به نظر بیایید یا اینکه تصور دیگران از شما اینه که از یک کره دیگه اومدین و باهاشون خیلی تفاوت دارین، ولی برعکس وقتی که با کسانی که باهاشون هم عقیده هستین و اونها هم مثل شما به بیداری معنوی رسیدن و از خواب فکر بیدار شدن برخورد میکنین، احساسات، تجربیات و حرفها و نظراتتون بسیار با هم شبیه هست و شدیداً هم از همصحبتی با هم دیگه لذت میبرین و احساس امنیت و آرامش میکنین.
انرژی های مثبت و منفی انسان ها و مکان های مختلف رو به راحتی میتونید تشخیص بدین و با اون حمل کننده های انرژی منفی دیگه درگیر نمیشین. مثلا زمانی که کسی قصد آزار رسوندن به شما رو داره و مثلا میخواد با یک حرف، با یک نگاه یا رفتارش شما رو آزارتون بده، دیگه ابداً مثل سابق ازش دلخور نمیشین و اجازه نمیدین اون ناراحتی یا انرژی منفی رو به درون حوزه انرژی شما وارد بکنه. چون اون زمان میدونید که وجود او هم جدای از شما نیست. بعضی از افراد متاسفانه چون توی خواب فکر میمونن و سطح آگاهی و شعور و هوششون تا یک مقطع دیگه رشد نکرده، همونجا موندن، استاپ کردن و اونا به علت نداشتن آگاهی نتونستن انرژی مثبتشون رو وسعت بدن و روش کار بکنن. به خاطر همین انرژیشون رو آلوده کردن. شما چون این چیزا رو میدونین دیگه از اون افراد ناراحت نمیشین، بلکه یه حقیقتی رو میدونین که او از اون حقیقت خبر نداره و به خاطر نداشتن عزت نفس، اعتماد به نفس و عقده هایی که طی یک دوره از زندگیش تجربه کرده، اون رنج ها رو در خودش انباشته کرده و نتونسته کمک بگیره و روی خودش و روی افکارش و رفتارش کار بکنه. بنابراین مکانیزم دفاعی غلطی رو برای فرار از اون رنج ها و تخلیه کردنش اومده استفاده میکنه. در نهایت با اون وارد باطلاقی که خودش ساخته و داره توش دست و پا میزنه نمیشین. ممکنه که محترمانه اون محیط رو ترک بکنین و یا حتی بدون ذره ناراحت شدن بذارید، اجازه بدید که خودش رو خالی بکنه. به همین سادگی. در آخر به طور باور نکردنی کارکرد مغزتون بهتر میشه و اطلاعات و علوم جدید روز رو بهتر درک میکنید و این قطعاً باعث احساس شادی مضاعفی در ذهن شما میشه. و مهمترین مسئله این که ترس از مرگ براتون به طور کلی از بین میره. نمونه افراد معروفی که به بیداری معنوی رسیدن و حتما شما هم میشناسین، بودا، ماهاتما گاندی و عیسی مسیح هستند که تأثیرات ماندگاری روی دیگران ایجاد کردن و هنوز هم با گفته ها و اعمال و انرژی که به جا گذاشتن هنوز هم در حال این تاثیرگذاری روی دیگران هستن و این داره ادامه پیدا میکنه. حالا حق انتخاب با شماست که با آگاهی که تا به اینجا به دست آوردین بخواین روی بعد معنویتون کار بکنین و از خواب فکرتون بیدار بشین و بهترین استفاده رو از فرصتی که براتون ایجاد شده بکنید و یا نه. مولانا جان میگه در رخ عشق نگر تا به صفت مرد شوی، نزد سردان منشین که از دمشان سرد شوی، از رخ عشق بجو چیز دگر جز صورت، کار آن است که با عشق تو همدرد شوی، چون کلوخی به صفت تو به هوا بر نپری، به هوا بر شوی ار بشکنی و گرد شوی، تو اگر نشکنی آن که به سرشک او شکند، چون که مرگت شکند کی گوهر فرد شوی، برگ چون زرد شود بیخ ترش سبز کند، تو چرا قانعی از عشق کزو زرد شوی، گر بمانی تو در این خاک بسی سال دگر، جا به جا برگذری چون علف زرد شوی، شمس تبریز مگر در کنف خویش کشد، تازه زندان برهی باز در آن گرد شوی. میگه در راه عشق نگر تا به صفت مرد شوی، نزد سردان منشین که از دمشان سرد شوی. مولانا میگه به عشق حقیقی و واقعی درون خودت لازم نگاه بکنی، بهش اعتماد کن، تو از اون انرژی پاک بتونی قدرت بگیری تا بتونی روحت رو از آلودگی های اطرافت پاک بکنی. از تمام کسانی که رهرو راه عشق هستن و انسان های واقعی هستن سعی کن با اونا دمخور بشی و از کسانی که اسیر خود توهمی و دروغیشون هستن، آزاردهندن و اسیر منیتشونن، هیچ تجربه‌ای از عشق و راستی و درستی زندگی و انسان واقعی بودن ندارن که اینجا مولانا به سردان تشبیهشون کرده،
و لازمه بدونید تو روانشناسی هم به مراجعین توصیه میشه که از این دست آدم‌های سمی که به طور خودآگاه یا به طور ناخودآگاه انرژی شما رو تخلیه میکنن و برعکس انرژی منفیشون رو میخوان به شما بدن، دوری کنید. در اینجا مولانا هم همینو داره میگه از اونها دوری کن، چون که اونها تو دنیای فانتزی و توهمیشون دارن زندگی میکنن و کلا چون تمام زندگیشون غلطه، اونها ممکنه با حرفها، با رفتارهاشون تو رو دلزده و ناراحت بکنن و حتی تو رو به شک بندازن، چون تجربه عشق حقیقی رو ندارن و ممکنه تو رو هم متهم به چیزهایی که خودشون هستن بکنن. بنابراین نباید کاری به اونا داشته باشی و فاصلت رو باید حفظ بکنی. میگه تو در این راه باید مثل یک محقق سعی کنی بیشتر به ژرفای درون خودت بری و روی بعد معنویت بیشتر کار بکنی و تجربیات و مشاهدات خودتو بیشتر بکنی. میگه راه درست عاشقی اینه که تو از عشق فقط آگاهی، بی‌زمانی و بی‌مکانی و شادی و سعادت رو طلب بکنی، چون اونا جاودانه است و چون عشق واقعی تنها چیزیه که همه این چیزا رو در خودش داره. مولانا میگه هر جنبنده‌ای رو هم که میبینی عشق درونش حضور داره و اگرچه عشق خودش هیچ فرم خاصی نداره ولی پشت این شکل‌ها و صورت‌ها مخفی شده و تو میتونی به درجه مردی برسی. اینجا بحث مرد بودن بحث جنسیتی یا مرد سالاری نیست. معمولاً در زمان قدیم به کسی میگفتن مرد واقعی که صفات جوانمردی، شرافت، صداقت، امانتداری، خوشرفتاری و سایر صفات خوب رو در خودش میداشت. بنابراین اینجا هم مولانا داره میگه که باید به معنی واقعی کلمه عشق نگاه بکنی و درکش بکنی تا به اون درجه انسانیت برسی. و وقتی که از خواب فکرت بیدار میشی، عشق پنهانی رو که در صورتها و اشکال مختلف وجود داره رو با چشم جانت میتونی ببینی. اون زمان حیرت میکنی و قدردان همشون خواهی بود. ولی زمانی میتونی دو صورت پیدا و پنهانش رو ببینی و کشف کنی که اول بتونی نقاب و پرده خودت رو اول کنار بزنی، یعنی افکار و خاطرات و زخم‌های گذشته‌ت رو که حالا در یک زمانی از زندگی یا کودکی یا نوجوانی یا تا به امروز داشتی، یا خودخواهی‌هات رو، باورهای غلطت رو، ترسات رو از آینده رو، اینا همه رو که در وجودت رو جمع شده رو، این پرده رو کنار بزنی و با کنار زدن این پرده با شگفتی میبینی که تمام نقاب موجودات دیگه‌ای رو که میبینی هم همزمان با کنار زدن نقاب تو اونها هم کنار رفتن. داره میگه چون کلوخی به صفت تو به هوا بر نپری، به هوا بر شوی بشکنی و گرد شوی. وقتی که خودت رو محدود میکنی و در افکار خودت مثل یک کلوخی در هم میپیچی و مچاله میشی، دریچه معنوی تو مسدود میشه و زمانی که تمام وجود تو پر از ترسه، از ترس‌های مختلف، خصوصا ترس از مرگه، پر از حوادث ناگوار و تاریکیه، پر از اضطراب و موندن تو اتفاقات گذشته و آینده باشه، نمیتونی با این سنگینی پرواز بکنی وقتی مثل کلوخ سنگین میشی و نمیتونی اون یکی شدن با عشق رو تجربه بکنی. پس برای پرواز کردن باید اون کلوخ شکسته بشه، باید اون چیزهایی که درون تو سخت شدن و در حال سنگ شدن هستن و اجازه نمیدن که انرژی مثبت و خلاق تو در گردش باشه، باید از اون سفتی و سختی رها بشی تا بتونی آماده پرواز بشی. وقتی که شما با یک سنگ سر کلوخ بکوبین، کلوخ متلاشی میشه و چون کلوخ توش هوا وجود داره با یک ضربه سختیش رو از دست میده و بعد تبدیل به گرد و غبار میشه. و اگه نوری اونجا وجود داشته باشه و اگه شما فوت بکنید زیر نور، به اون کلوخ فوت بکنید، میتونید تمام اون گرد و غبارهایی که تو هوا معلق میشن و به پرواز در میان رو ببینین. مولانا داره میگه ترس‌های تو از مسائل سطحی زندگی و ترس از مرگی که داری کاملا بی اساسه و از روی ناآگاهیه. باید ترس‌ها، باورها و رنجش‌های گذشته و منیتت رو
بیای بشکنی تا بتونی با زندگی یکی بشی. همونطور که مولانا در جای دیگه میگه نه چنان مرگی که در گور روی، مرگ تبدیلی که در نوری روی. میگه وقتی که جسم تو میمیره تو وارد یه گور نمیشی، در حقیقت زندگی تو تمام و نابود نمیشه، بلکه جسم رنجور و محدود تو داخل اون گور قرار میگیره. تو اون رو ترک میکنی و تبدیل به یک نوری میشی که به نور کل یا به همون خداوند متصل میشه. تو اگر نشکنی آنکت به سرشک او شکند، چون که مرگت شکند کی گوهر زرد شوی. اینجا مولانا میگه چون متاسفانه تو روی بعد معنوی اصلا کار نکردی، انقدر از مرگ وحشت داری. و ما قبلا توضیح دادیم که انسان 4 بعد داره: بعد فیزیکی، هیجانی، فکری و مهمترین بعد که بعد معنوی هست. گفتیم که اگه تمام انرژی و حواسمون رو فقط بذاریم روی 3 تا بعد اول، یعنی بعد فیزیکی، هیجانی و فکری، همیشه در رنج و عذاب خواهیم بود و تا روزی که زنده هستیم رنگ آسودگی و آرامش رو نخواهیم دید. حرف مولانا هم همینه و میگه که تمام وجود تو رو ترس‌ها و باورها و رنجش‌های گذشته و توهمات فکری تو تشکیل دادن که خود تو ساختیشون و همه اینا با مرگ زمینی مثل حبابی محو میشن و از بین میرن. اما متاسفانه ممکنه که بعد از مرگ فقط حسرتی برات باقی بمونی که نتونستی اصلا روی بعد معنویت کار بکنی، نتونستی گوهر وجود خودت رو و روحت رو پرورش بدی و متعالی شده از این دنیا بری. پس بهتره که تا فرصت هست روی خودت کار بکنی، خودتو بشناسی و از زندگی مردم تقلید نکنی، طمع و حسادت و کینه رو حذف بکنی، ترسات رو بریزی دور، دروغ نگی، قضاوت نکنی و بذاری هر موجودی یا هر انسانی از بودن در کنار تو احساس امنیت، شادی و آسودگی داشته باشه، نه اینکه همه ازت بیزار و فراری باشن و بدون تو امنیت بیشتری رو احساس بکنن. باید تبدیل به همون انسان واقعی بشی و به اصلت برگردی. برگ چون زرد شود بیخطرش سبز کند، تو چرا قانعی از عشق کزو زرد شوی. میگه برگی که زرد میشه زمانی نمیگذره که دوباره از بیخ و بن جوونه میزنه و دوباره سبز میشه و هیچ شکی به جاودانگی خودت نداشته باش. وقتی که قانون ناپایداری همه چیز رو درک بکنی، اون وقت صبر و تعادل ذهن که بر خواسته از خود متعالی تو هست در تو شروع میکنه به پرورش پیدا کردن. پس حتی اگر زردی یا همون مرگ زمینی هم فرا برسه، ابدا از اون نمیترسی، با لبخند به استقبالش میری، چون سرسبزی و زندگی ابدی دیگه ای رو میدونی که در انتظار تو هست. همه شادی ها و رهایی تو مستلزم شناخت جدیدی از خودته که فقط با شناختن و کار کردن روی بعد معنوی تو ایجاد میشه. بعد تو به تعالی میرسی. عزیزان سلامت، سربلند و شاد باشید و تا دیدار بعدی همتون رو به خدا میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.